15 نوامبر سال 2000 آزادراه تورینو ساوانا ایتالیا. ساعت 10:05 صبح یک خودروی فیات کرومای خاکستری بر روی پل ژنرال فرانکو رومانو بدون سرنشین رها شده بود. پس از بررسی ها جسدی در زیر پل کشف می شود. کارت شناسایی همراه او متعلق به تنها وارث ثروتمندترین خاندان ایتالیا بود. بازرس پرونده پس از بررسی اجمالی اعلام کرد که این اتفاق یک خودکشی بوده و بدون کالبد شکافی و آزمایش‌های دقیق جواز دفن را صادر کرد. عجیب‌تر آن که مراسم تدفین به سرعت و به دور از چشم دوربین‌ها برگزار شد. حال این سوال مطرح است که چرا باید تنها وارث خاندانی که رسانه‌های ایتالیا از آنها با عنوان خاندان پادشاهی نام می‌بردند دست به چنین اقدامی بزنند؟ 6 ژوئن 1954 نیویورک. تنها پسر و وارث مولتی میلیاردر مشهور مسیحی ایتالیایی سناتور جیوانی آنیلی از یک شاهزاده یهودی مارلا کاراچیلو متولد شد. جیوانی آنیلی مالک مجموعه کارخانه‌های خودروسازی فیات، مازراتی، لامبورگینی، فراری، لانچیا، آلفا رومئو و ایوکو به همراه چندین کارخانه تولید قطعات صنعتی، چند بانک خصوصی، شرکت‌های طراحی مد و لباس، روزنامه‌های پرتیراژی چون لاستامپا و صاحب باشگاه فوتبال یوونتوس بود. ضمن اینکه خاندان آنیلی از سهامداران اصلی چندین شرکت ساختمانسازی، راهسازی، تولید لوازم پزشکی و هلیکوپترسازی هم بودند که درآمد سالانه خاندان آنیلی در دهه 80 و 90 میلادی تقریباً 60 میلیارد دلار تخمین زده میشد. ادواردو پس از طی تحصیلات ابتدایی وارد کالج آتلانتیک انگلستان می شود و مدرک دکترای خود را از دانشگاه پرینستون ایالات متحده در رشته ادیان و فلسفه شرق اخذ می کند. 13 آوریل 1980 مناظره شبکه 2 ایتالیا به نقطه عطف زندگی ادواردو تبدیل شد. مناظره‌ای درباره تسخیر لانه جاسوسی آمریکا. Giornalista diplomatico e quindi ci può dire bene qual è il punto di vista di Teheran in questo momento. Nel nome di Dio più potente di quello americano. ادواردو تصمیم به دوستی با قدیری ابیانه، روزنامه‌نگار و دیپلمات ایرانی می‌گیرد. در همین دیدارها ادواردو شرح مسلمان شدنش را در 20 سالگی چنین بیان کرده: در نیویورک در کتابخانه قدم می‌زدم. چشمم به قرآن افتاد. آیاتش را به انگلیسی خواندم. احساس کردم این کلمات نورانی است و نمی‌تواند گفته بشر باشد. اوج علاقه او به تشیع و انقلاب در سفر به ایران شکل گرفت. فروردین 1360 دیدار امام خمینی رحمت الله علیه با انجمن اسلامی دانشجویان ایتالیا. در این دیدار امام خمینی پیشانی ادواردو را می‌بوسد. ادواردو چنان تحت تأثیر شخصیت امام قرار گرفته بود که ایگورمن خبرنگار روزنامه لاستامپا سالها بعد نوشت: ادواردو دائم از ملاقاتش با امام صحبت می‌کرد و من احساس می‌کردم که امام خمینی او را سحر کرده است. او مذهب تشیع را پذیرفت و نام مهدی را برای خود انتخاب کرد. او با اعمال نفوذ کانال 1 تلویزیون ایتالیا را قانع کرد که یک فیلم مستند راجع به کشورهای اسلامی به تهیه کنندگی خودش تولید کند. جنایات اسرائیل در فلسطین هم باعث شد با سران ایتالیا و کشورهای دیگر تماس بگیرد و خواستار جلوگیری از این اقدامات شود. با امید به تغییر عقاید ادواردو، خانواده آنیلی او را تحت فشار قرار می‌دادند. پول بلیطش من دادم که وقتی که به ایرانه رفتیم بلیط بخریم، ایرانه به من گفت نمیتونم بلیط بفروشم به این آقا. اوایل دهه 90 شورای رهبری فیات ادواردو را فرد لایقی برای جانشینی پدرش تشخیص ندادند و جیوانی آلبرتو پسر عموی او را به عنوان رئیس آینده فیات انتخاب کردند. این شورا با اتهام کذب قاچاق مواد مخدر و بستری اجباری ادواردو در بیمارستان روانی در تلاش بودند تا عزل وارث واقعی فیات را از جانشینی پدرش توجیه کنند.
پس از مرگ مشکوک جیوانی آلبرتو بر اثر یک سرطان ناشناخته در سال 1997، جیکوب الکان یهودی، خواهرزاده ادواردو، به عنوان تنها گزینه جانشینی فیات مطرح بود. ادواردو جانشینی او را باعث سقوط فیات می‌دانست. همین مخالفت‌ها تهدیداتی را متوجه ادواردو می‌کرد. گفت من رو خواهند کشت. منتها یا خواهند گفت مریض شد، یا خواهند گفت در یک حادثه این اتفاق براش افتاد، یا خواهند گفت خودکشی کرده. 15 نوامبر سال 2000 میلادی، ادواردو پس از سفارش غذای مورد علاقه‌اش به آشپز خانوادگی منزل را ترک می‌کند. اما چند ساعت بعد جنازه او در زیر پلی پیدا می‌شود. او درباره علاقه‌اش برای یادگیری زبان عربی و فهم معارف قرآنی با دوستانش در روزهای پایانی زندگی گفتگو کرده بود. این انگیزه‌ها برای ادامه زندگی و برخی نشانه‌های دیگر احتمال قتل او را بسیار بالا می‌برد. شاید این سوال مهمتر از قتل معماگونه شهید مهدی آنیلی باشد که او چه ارزشی برای عقاید خود قائل بود که جان خود را در کنار ثروت و همه نفوذ خاندان آنیلی فدا کرد.